Bonjour mes chers amis, comment allez-vous aujourd'hui؟ امیدوارم که عالی باشید. توی این ویدیو که قسمت ششم از 800 جمله کوتاه مخصوص مکالمه فرانسه هست در خدمتون هستم. این قسمت دیگه از این قسمت سعی میکنیم که به جای 35 تا جمله 40 تا جمله داشته باشیم. جمله ها بسیار متنوع‌تر، بهتر و کمی شاید بعضیشون سخت‌تر باشه، اما داریم سطحمون رو میبریم بالا. بریم قسمت اول. کده بل ست ویل یعنی چی؟ چقدر این شهر قشنگ. اگه میخوام بگیم چقدر بلا بلا یک صفتی بذاریم، از کو میتونیم استفاده کنیم؟ این کل بل ست ویل. اولا چرا کل؟ به خاطر اینکه ویل مؤنثه. اگه مثلا اگه مذکر بود کیل بل ست ویل، حالا چون ویل مؤنثه این کله. کل بل ست ویل. ببین سوالی نیست، علامت تعجب آخرش داره. کل بل ست ویل، کل بل ست ویل. حالا شما تو کامنت ها برام بگذارید که این آپارتمان چقدر بزرگه. این آپارتمان چقدر بزرگه. اینو تو کامنت ها برام بگذارید ببینم درست گفتید یا نه. کل بل ست ویل، چقدر این شهر قشنگه. جمله دوم. C'est tout ce que je voulais faire quand j'étais gamin. C'est tout ce que، tout ce que هیچ فرانسوی نمیگه، میگه tout ce que. C'est tout ce que je voulais faire quand j'étais gamin. یعنی درست همون کاری که وقتی بچه بودم دوست داشتم انجام بدم. گمن به جای آنفان تو زبان محاور فرانسوی میگن گما. اگه مؤنث باشه دختر باشه میگن گمین. گما گمین به جای آنفان. C'est tout ce que، این هر آن چیزی است، تمام آن چیزی است که c'est tout ce que je voulais faire، میخواستم انجام بدم. imparfait. Quand j'étais gamin، وقتی که بچه بودم. یه بار دیگه میخونم. C'est tout ce que je voulais faire quand j'étais gamin. با من حتما تکرار میکنید. جمله بعدی. J'ai gâché mon temps pour rien. J'ai gâché mon temps pour rien یعنی که الکی وقتمو تلف کردم. J'ai gâché mon temps pour rien. گشه فعل گشه گروه اول به معنی یه تلف کردنه، هدر دادن، حتی معنی اصراف کردنه. J'ai gâché mon temps pour rien. pour rien یعنی الکی، برای هیچی. به جای mon temps مثلا من میتونم بگم j'ai gâché mon argent. j'ai gâché mon argent یعنی پولم رو هدر دادم، پولم تلف، پولم رو از بین بردم. j'ai gâché mon temps pour rien. جمله بعدی. j'ai fait de mon mieux mais ça ne marchera pas. j'ai fait de mon mieux mais ça ne marchera pas یعنی تمام سعیمو کردم اما درست نخواهد شد یا درست نمیشه. j'ai fait faire de son mieux، اصطلاحاً faire de son mieux یعنی که تمام سعی خود را کردم. حالا وقتی میگم je بعد میگم de mon vieux دیگه. de mon mieux. j'ai fait گذشته است. j'ai fait de mon mieux. j'ai fait de mon mieux تمام سعی خودم کردم. mais ça ne marchera pas. marche که معنی راه رفتنه، به معنی در واقع موفقیت آمیز بودن هست. میگیم ça ne marchera pas futur، اما درست نمیشه. حتی زمان حالم میتونید بگید ça marche pas، درست نمیشه یا درست نخواهد شد. j'ai fait de mon mieux mais ça ne marchera pas. آفرین. بریم. quelle belle idée. quelle belle idée. چه ایده خوبی یا چه ایده قشنگی، فرق نمیکنه. ببینید کل رو، کل بل ایده، اینجا دیگه هیچ فعلی ما نیاوردیم. کل بل ایده. ببین این کل اینجا سوالی نیست، برای بیان تعجب. کل بل ایده. جمله بعدیمون. c'est drôle je n'y avais jamais pensé. c'est drôle je n'y avais jamais pensé یعنی بامزه است، قبلا بهش فکر نکرده بودم. drôle یعنی بامزه. c'est drôle بامزه است، جالبه. je n'y avais jamais pensé چه زمانیه؟ بله plus que parfait ماضی بعید که برای ماضی بعید شما فعل اباقیت رو باید ببرید به امپرفه. حالا من چون این ایگرگ چیه؟ چون میگه پانسه ا کلکو شوز، به چیزی فکر کردن، چون حرف اضافه ا داره پس میگم ایگرگ ضمیرش. je n'y avais jamais pensé هرگز به آن فکر نکرده بودم، قبلا فکرشو نکرده بودم. همینجوری باید حفظ کنیم. c'est drôle je n'y avais jamais pensé. je n'y avais jamais pensé. جمله بعدی. je dois me doucher maintenant. به جای prendre une douche میتونم میگم مدوشه، یعنی فعل دو ضمیره سدوشه با جو میشه مدوشه. الان باید دوش بگیرم، یعنی به جای اینکه میگم je dois prendre une douche je dois me doucher maintenant. الان باید دوش بگیرم. allume la télé et monte le volume. allume la télé
et monte le volume. تلویزیون روشن کن و صداشو ببر بالا. allume la télé. allume یعنی روشن کردن، نه فقط تلویزیون، حتی آتیش، هر چی. et monte le volume. volume رو یعنی volume و صدا رو ببر بالا. allume la télé et monte le volume. Dépêche-toi, sinon on sera en retard. Dépêche-toi, sinon on sera en retard. عجله کن وگرنه دیرمون خواهد شد یا دیرمون میشه. Dépêche-toi مصدرش میشه se dépêcher. فعل دو ضمیر امریه. Dépêche-toi sinon یعنی وگرنه، در غیر این صورت sinon on saura. فعل être رو بردم به فوتور، به جای اونه میگم on sera en retard. Dépêche-toi sinon on sera en retard. Dépêche-toi sinon on sera en retard. عجله کن وگرنه دیرمون میشه. جمله بعدی Je peux sentir que tu me regardes. Je peux sentir que tu me regardes. یعنی چی؟ یعنی حس میکنم یا میتونم حس کنم که داری به من نگاه میکنی. حس شما میگم که داری به من نگاه میکنی. زل زدی به من. Je peux sentir que میتونم احساس کنم که tu me regardes. sentir به معنی احساس کردن هم هست. البته به معنی بو کردن هم هست. مثلا sentir une fleur، یک مثلا گلی رو شما بو میکنید. اما معنی احساس کردن هم هست. Je peux sentir que Je peux sentir que tu me regardes. یعنی حس میکنم که داری به من نگاه میکنی. بریم جمله بعدی. J'ai gâché mon temps pour rien که این البته بچه‌ها تکرار شده. هرکی وقتم طلب کردم. Jamais de la vie. Jamais de la vie یه اصطلاحه. یعنی عمرن هیچ وجه. عمرن به هیچ وجه. Jamais de la vie فرانسوی میگه jamais de la vie. Jamais de la vie یعنی عمرن به هیچ وجه. Poussez la porte. Ne tirez pas. Poussez la porte. Ne tirez pas. یعنی در رو فشار بدید، هول بدید، نکشید. دیدین پشت یه سری درات و فروشگاه ها میگن در مثلا کشویی نیستش، هولیه، باید هولش بدی، فشارش بدی. Poussez la porte. Ne tirez pas. نکشید، فشار بدید در رو. Je meurs de rire. حتما میدونید mourir معنی مردن هست. از چیزی مردن. مثلا میگم از خنده مردم. Je meurs de rire. زمان گذشته ما میگیم، اما فرانسوی زمان حال میگه، نمیگه je suis mort de rire. نه اینکه نگه، هم گذشتهشو میتونیم بگیم هم زمان حالش. Je meurs de rire یعنی دارم از خنده میمیرم یا از خنده مردم. اصطلاحاً je meurs de rire از خنده مردم. C'est ton tour. C'est ton tour یعنی نوبت توه. Le tour بچه تور اگر مذکر باشه یعنی نوبت، اگه مؤنث باشه میشه برج، مثل لاتور افل مؤنثه. اما تور که لو باشه یعنی نوبت. C'est ton tour. C'est ton tour نوبت توه. Je suis à court de café. Je suis à court de café یعنی قهوه ندارم. être à court de quelque chose یعنی چیزی را نداشتن، یعنی قهوه‌ام تمام شد باید برم بخرم. Je suis à court de café. Je suis à court de café. Je suis à court de faim, à court de pain par exemple. یعنی که نون نداریم یا باید برم نون بخرم. Je suis à court de café. قهوه ندارم. جمله بعدیمون Ne te compare à personne dans la vie. Ne te compare à personne dans la vie. یعنی تو زندگی خودتو با هیچ کسی مقایسه نکن. Ne te compare. Ne te compare یعنی خودتو مقایسه نکن، چون میگیم compare à، حرف اضافهش ا. À personne. Ne te compare à personne خودتو با کسی مقایسه نکن. dans la vie توی زندگی. وقتی شما پرسون رو استفاده کنید دیگه به جای په میشینه. نگید ne te compare pas à personne. این خیلی اشتباهه. Ne te compare à personne dans la vie. N'abandonne pas. N'abandonne pas. abandonner که معنی ترک کردن، تسلیم شدن هم هست. N'abandonne pas یعنی تسلیم نشو. N'abandonne pas. C'est la pleine lune ce soir. C'est la pleine lune. Pleine lune ce soir. امشب ماه کامله. دیدیم ماه قرص میشه، ماه کامل میشه. C'est la pleine lune. لون که یعنی ماه، پلن یعنی پر، ماه پر یعنی ماه کامل. خب c'est la pleine lune ce soir. C'est la pleine lune ce soir. امشب ماه کامله. Quand il pleut à verse. Quand il pleut
averse یعنی وقتی بارون میاد به شدت بارون میاد. اما بچه این یک اصطلاحه، میگیم بد بیاری پشت بد بیاری. یعنی شنیدین که میگن وقتی یه بلایی میاد پشت سر هم میاد، تنها نمیاد. خب وقتی یه گرفتاری درست میشه پشت سر هم همه گرفتاری با هم میاد. اینو فرانسوی میگن quand il pleut il pleut inverse. زبان مثلا خیلی قشنگه وسط بالا. quand il pleut il pleut inverse. il pleut inverse یعنی خیلی شدید بارون میباره. استایل بعدی il est très terre à terre. il est très terre à terre یعنی خیلی خاکیه. terre à terre یه اصطلاحی صفته یعنی خاکی. مثلا فلانی خیلی پول داره یا خیلی مثلا مشهوره اما خودشون نمیگیره، مغرور نیست، یعنی خیلی خاکیه. il est terre à terre. elle est terre à terre فرق نمیکنه، اون خانم خاکی، هیچ فرقی نمیکنه. il est très terre à terre خیلی خاکیه. arrête de tourner autour du pot. بچه این اصطلاحه. arrête de tourner autour du pot یعنی چی؟ تفره نرو، تفره نه یعنی نپیچون حرفو نپیچون. رو راست بگو. arrête de tourner autour du pot. est-ce que tu m'aimes ou non؟ آیا منو دوست داری یا نه؟ تفره نرو، حرفو نپیچون. رو راست بگو. arrête de tourner autour du pot. این جمله رو باید بنویسید و چندین بار باید اینها رو تکرار کنید و استفاده کنید که تو ذهن، وگرنه الان این ویدیو رو ببینید بعد رفت دیگه این ویدیو رو دیگه ندیدید تموم شد رفت دیگه، خب به یادتون نمیمونه. چندین بار باید این ویدیوها رو ببینید بعد برگردید با صدای بلند گوش کنید و تکرار. arrête de tourner autour du pot یعنی دور کوزه نگرد اصطلاحاً، اما در اصل یعنی تفره نرو. c'est clair comme de l'eau de roche. c'est clair یعنی روشنه. اگه میخوایم بگیم خیلی روشنه مثل روز روشنه، فارسی میگیم این که مثل روز روشنه، مثل روز روشنه که اون تو رو دوست داره. c'est clair comme de l'eau de roche qu'il t'aime یا qu'elle t'aime. eau de roche، roche یعنی صخره. دیدین که بین این صخره وقتی آب بارون جمع بشه خیلی زلاله، خب چون خیلی زلاله به همین خاطر میگن l'eau de roche. c'est clair comme de l'eau de roche مثل روز روشنه. pour faire court خلاصش این که اگه میخوام خلاصش رو بگم به طور خلاصه اینو بهش میگه pour faire court یعنی کوتاه، faire court یعنی کوتاه کردن، کوتاه سخن. این که هم به اصطلاح خلاصش این که pour faire court یه اصطلاح بسیار سطح بالایی، حتما یاد بگیریم. quand tu es un parent tu es occupé 24 heures sur 24. quand tu es un parent tu es occupé 24 heures sur 24. وقتی پدر یا مادر باشی 24 ساعت سرت شلوغه، وقت سرخوردن هم نداری به اصطلاح. quand tu es un parent حالا میتونه یک پدر باشه یا مادر. وقتی پدر مادر باشی توی occupé مشغولی 24 heures sur 24. اینو بخاطر این جمله گذاشتم 24 heures sur 24 یعنی از 24 ساعتشو مشغولی، یعنی تمام شبانه روز، یعنی وقت سرخوردن نداری. 24 heures sur 24 یعنی شبانه روز. quand tu es un parent tu es occupé 24 heures sur 24. mieux vaut tard que jamais. mieux vaut tard que jamais. mieux vaut tard que jamais. دیر رسیدن بهتر از هرگز نرسیدنه. این وو بچه فعل ولواقه یعنی ارزش داشتن. mieux vaut tard یعنی دیر شدن، دیر رسیدن، دیر موندن. mieux vaut یعنی که بهتره که jamais که اینکه هرگز نرسید. پس دیر رسیدن بهتر از هرگز نرسید. mieux vaut tard que jamais. اینو باید حفظ کنید. mieux vaut tard que jamais که شوخی اگه جای دیر میرسیم میگن چرا دیر کردی، میگی خب دیر رسیدن بهتر از هرگز نرسید. حالا که اومده mieux vaut tard que jamais. jusqu'ici tout va bien. jusqu'ici tout va bien. تا اینجا که همه چیز اوکیه، همه چیز رو به راهه، همه چیز خوبه. jusqu'ici یعنی تا اینجا. tout va bien این تو یعنی همه چیز، یعنی toute chose. tout va bien همه چیز خوبه تا اینجا. jusqu'ici tout va bien. tu n'as pas répondu à mon texto. tu n'as pas répondu à mon texto یعنی به پیامکم جواب ندادی. پیامک میشه تکستو. البته SMS هم میتونی tu n'as pas répondu à mon SMS ولی خب محاورهش میشه تکستو دیگه، ما میگیم تکستو. tu n'as pas répondu à mon texto برای پیام فرستادن جواب ندادی یا tu n'as pas répondu à mon texto. je suis prêt quand tu l'es. je suis prêt quand tu l'es من حاضرم هر وقت تو حاضر باشی، یا من آمادم هر وقت تو آماده باشی.
Je suis prêt quand tu l'es. این الاپوستروف یه لو در است. این لو بچه ها به جای صفت میشینه. یعنی به جای اینکه بگم je suis prêt quand tu es prêt، برای اینکه prêt رو تکرار نکنم ضمیر خنثی لو رو میذارم. حالا چون قبل از ای اومده و وایل داره الاپوستروف میچسبه بهش میشه tu l'es. Je suis prêt quand tu l'es. Je suis prêt quand tu l'es. یعنی من حاضرم اگه تو آماده باشی. Le temps passe vite quand on s'amuse. Le temps passe vite quand on s'amuse. وقتی خوش میگذره وقتم سری میگذره. Le temps passe vite وقت سری میگذره. Quand on s'amuse. s'amuse یعنی سرگرم شدن، خوش گذروندن، خوش گذشتن. Le temps passe vite quand on s'amuse. دیدین وقتی آدم بهش خوش میگذره وقت تموم میشه. C'est plus facile que tu ne le crois. C'est plus facile que tu ne le crois. یعنی ساده تر از یا آسان تر از اون چیزیه که فکر میکنی. این آسان تر از اونیه که فکر میکنی. C'est plus facile que tu le crois. این نوع رو بچه بهش میگن نوع اضافه، نوع اکسپرتی که با یه سری فعلا میاد مثل croix. اصلا جمله منفی نیست. ولی نوع رو ببین په نداره اصلا. فقط نوع رو داریم. این برای راحتی تلفظه. C'est plus facile que tu ne le crois. C'est plus facile que tu ne le crois. یا c'est plus facile que vous ne le croyez. آسان تر از اون که فکرشو بکنید. اگه به چند نفر داریم میگیم. C'est plus facile que tu ne le crois. جمله بعدی. Je garde ça en tête. Je garde ça en tête. یعنی یادم میمونه. اینو نگه میدارم تو سرم، تو ذهنم منظور. Je garde ça en tête. این یادم میمونه. فراموش نمیکنم. Je garde ça en tête. Est-ce que je t'ai dérangé? Est-ce que je t'ai dérangé؟ یعنی چی؟ یعنی آیا مزاحمت شدم؟ déranger quelqu'un یعنی مزاحم کسی شدم. Est-ce que je t'ai dérangé؟ آیا مزاحمت شدم؟ Que t'en fait-il؟ Quel temps fait-il؟ یعنی هوا چطوره؟ بچه تام که معنی زمانه به معنی آب و هوا هم هست. آب و هوا هم با il fait یا fait-il میگیم دیگه. Que t'en fait-il؟ Que t'en fait-il؟ مثلا میگیم هوا سرده میگیم il fait froid. یا il fait chaud هوا گرم. Que t'en fait-il؟ هوا چطوره؟ J'en veux pas tarder. Je ne vais pas tarder. یعنی دیر نمی کنم. Je ne vais pas tarder. tarder یعنی تأخیر داشتن، دیر کردن. یعنی زودی برمیگردم، دیر نمی کنم. Je ne vais pas tarder. Je ne vais pas tarder. Peut-être une autre fois. Peut-être une autre fois. شاید وقتی دیگر. شاید یه وقت دیگه، یه بار دیگه. الان که نمیشه، شاید یه وقتی، شاید وقتی دیگر. اصطلاح میگیم، شاید یه وقت دیگه. اصلا بریم یه سینمایی هم بریم، نه دیگه الان دیر شده، شاید یه وقت دیگه. اینو بهش میگیم peut-être une autre fois. peut-être une autre fois. شاید وقتی دیگر. C'est difficile à deviner. C'est difficile à deviner. یعنی حدس زدنش سخته. C'est difficile à deviner. اچھا deviner معنی حدس زدن، فعل بسیار بسیار مهمیه. C'est difficile à deviner. Tu peux m'emprunter 50 euros? Tu peux m'emprunter 50 euros. یعنی میشه یا میتونی 50 یورو من قرض بدی. قرض دادن بچه میشه emprunter. Emprunter quelque chose à quelqu'un. Tu peux m'emprunter 50 euros. میشه 50 یورو بهم قرض بدی. Reste dans tes limites. Reste dans tes limites. یعنی حد و حدود خودت رو حفظ کن. خب یه تهدیده، ولی خب باید بلد بشیم. رست یعنی بمون تو حدود خودت، تو حد و حدود خودت بمون، ازش تجاوز نکن. رست دانت لیمیت یعنی حد و حدود خودت رو حفظ کن. جمله آخر هم میگم که j'avais l'habitude de repenser. یعنی منم قبلا اینطور فکر می‌کردم، عادت داشتم که اینطوری فکر کنم. اصطلاحاً منم قبلا اینطوری فکر می‌کردم، الان نظرم عوض شده. j'avais l'habitude de le penser. لو اینجا یعنی اینطور، یعنی عادت داشتم اینطور فکر کنم. یعنی چی؟ یعنی قبلا اینطور فکر می‌کردم، الان چه شانژه دیده، الان نظرم عوض شده، الان جور دیگه ای فکر میکنم به اصطلاح. خب این هم از 40 جمله که امروز کار کردیم و قسمت 6 از 800 جمله. امیدوارم که ویدیوهای قبلی رو هم فراموش نکنید، اونها رو باز هم ببینید، یه مروری بکنید، ببینید که
حفظ کردید یا نه. بدون رویزیون یا دوره کردن، مرور کردن، حتما یادتون بره. بس حتما ویدیوها رو چندین بار ببینید. برای دوستانتون لطفا شیر کنید که فقط توی یوتیوب ویدیوها رو ببینن. مرسی که تا آخر ویدیو با من بودی. Je vous dis au revoir à la fois prochaine. Bonne journée.